جوانان در مزار شریف علاقه بسیار زیادی به فوتبال و فوتسال دارند و این ورزش یکی از محبوب ترین سرگرمی ها و فعالیت های اجتماعی در ولایت بلخ به شمار می رود. مسابقات رسمی متعدد مانند لیگ برتر فوتبال جوانان زیر 16 سال با حضور ده ها تیم مانند تورنمنت ها به صورت منظم در مزار شریف برگزار می شود. در سالهای اخیر ساخت زمین های چمن مصنوی، میدان های کوچک فوتسال در محلات مختلف مزار شریف رشد چشمگیر داشته و شبکه های محلی فوتسال بسیار فعال هستند. آکادمی های فوتبال متعدد به صورت حرفه‌ای با آموزش تکتیک، سرعت و آمادگی جسمانی کودکان و جوانان زیر نظر مربیان محبوب می پردازند. تورنمنت های متناسب مانند جام جوانان میان مکاتب و تیم های محلی شهر مزار شریف همواره با استقبال گرم پرشور مواجه می شود. با وجود چالش ها و کمبودی های امکانات معیاری، فوتبال همچنان از ابزار اصلی جوانان مزار شریف برای حفظ نشاط، دوری از اعتیاد و نمایش استعدادهای ورزشی است. این شهر با داشتن تیم‌های پرطرفدار فدراسیون فوتبال ولایت بلخ و میزبانی از تورنمنت‌های مختلف مسابقات زون شمال جایگاه ویژه‌ای در ورزش کشور دارد و مسابقات لیگ برتر فوتبال در آن به صورت منظم پیگیری می شود.